امید مشترک. کی بیدار میشیم؟ سعدی گفت بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. بیدار نشدیم. 800 سال بعد از سعدی اعلامیه جهانی حقوق بشر به امضا رسید. بیدار نشدیم. دانشمندان و محققان هزاران کتاب و مقاله نوشتن، هالیوود فیلم ها ساخت، خوندیم، دیدیم، ولی بیدار نشدیم. گرتا تامبرگ 16 ساله پارسال گفت People are suffering. People are dying. بیدار نشدیم. سونامی پشت سونامی آمد. بیدار نشدیم. خشکسالی اومد. گرسنگی و مرگ آورد. بیدار نشدیم. زلزله ویرانی خونه ها و مرگ به بار آورد. بیدار نشدیم. اقیانوس ها غرق پلاستیک شدند و اکوسیستم آبی از بین رفت. بیدار نشدیم. گازهای گلخونه‌ای افزایش یافت. دمای جهان بالا رفت. یخهای قطبی آب شد. سطح آب بالا رفت و خونه و کاشانه ساحل نشینان رو بلعید و جان ساکنین رو گرفت. بیدار نشدیم. سارس و ابولا به جونمون افتاد. بیدار نشدیم. ویروس کرونا اومد. وحشت کردیم. ولی هنوز هم بیدار نشدیم. ما هنوز بیدار نشدیم، چون اگه بیدار بودیم به دنبال جمع‌آوری مواد خوراکی فقط برای خودمون نبودیم. از توی خونه موندن غر نمی زدیم و کمی هم به فکر کادر پزشکی که برای نجات ما خودشون رو قربانی می کردن بودیم. نه، ما هنوز خوابیم، چون هنوز آذوقه، دارو، ماسک، دستکش و دستگاه تنفسی رو از هم می قاپیم. چرا هنوز در یک گوشه از دنیا سلاح می سازیم و به گوشه دیگه صادر می کنیم و انسانها رو به نابودی می کشیم؟ چرا ما هنوز ثروت و امکانات رو فقط برای خودمون می خوایم؟ پس کی بیدار میشیم؟ کی میفهمیم که ما خواهر و برادر هستیم و همه مستاجران و ساکنان یک کره؟ مگه نگفته بودن که ما بنی آدمان اعضای یکدیگریم؟ پس این مرزبندی ها برای چیه؟ ندیدید که کرونا مرز، کشور، نژاد، سن، فقیر و غنی نمیشناسه؟ ما همه در این کره خاکی مستاجریم و قرار بوده از این ملک استیجاری مراقبت کنیم و اونو پاکیزه نگه داریم. حالا جبر زمان ما رو بیدار میکنه و اگه این بار بیدار نشیم، نه تنها بشریت و کره خاکی رو از بین میبریم، بلکه آینده رو هم. بیدار شید و دیگران رو هم بیدار کنید.